وقت دندانتان درد میگیره، شاید یکی از تشویش‌های بسیار جدی تانی باشه که این دندان ما اگه به پر کردن باشه چطور برمه کردن تحمل کنیم. من فکر نکنم تو کسی باشه که با برمه کردن دندان راحت باشه. هر کدام ما حساسیت‌های خود داریم. اما دنیای طبابت چی میگه؟ پیشرفت‌هایی که در دنیای طبابت به وجود میاد چقدر سهولت ایجاد میکنه تا ما از این حساسیت‌ها دوری کنیم. چی سهولت‌ها را به ما فراهم میکنه؟ برای اینکه بهتر بفهمین در این برنامه روی چی موضوعی صحبت میکنیم، برنامه را تا پایان بیننده باشین. سلام دوستان نازنین، وقتتان بخیر. شما بیننده آینه تندرستی با من فرید احمد جویا هستیم. یک موضوعی در این برنامه با شما انتخاب کردیم که اکثر وقتها ما با این مشکل دوچار هستیم و این موضوع در واقع یک تحقیقی است که راه حل بسیار ساده را برای این مشکل پیشنهاد می‌کنه. چی است این موضوع؟ دانشمندان موفق شدند که ژل را بسازند که این ژل قادر است مینای دندانی که در واقع در حال خراب شدن است را هم ترمیم بکنه و هم بازسازی بکنه. این پیشرفت یا این تحقیق در دنیای طبابت میتونه یک دگرگونی بسیار عظیمی را به وجود بیاره. پژوهشگران دانشکده دواسازی و گروه محیط زیستی شیمی دانشگاه ناتینگهام با همکاری تیم بین المللیشان موفق شدند که یک ماده بسازند که این ماده توانایی داره که هم دندانایی که مینای دندانایی که خراب شده را دوباره ترمیم بکنن، دوباره بسازن و هم امی ژل اگر استفاده شود روی دندان ها از خراب شدن مینای دندان در آینده جلوگیری میکنه. این ژل در حقیقت مثل فلوراید است، اما بسیار ساده و راحت و تیز به دندان زده میشه و استفاده میشه. اما نقطه جالبی است که این ژل فلوراید نداره، بلکه از یک نوع پروتئین ساخته شده. کدام پروتئین؟ پروتئینی که وقتی در طفولیت مینای دندان اطفال خراب میشه و یک نوع پروتئین وجود داره که خود به خود اینمی مینای دندان ترمیم میکنه. اینمی پروتئین تولید کردن دانشمندا تا ای که هم در مرحله که دندان خراب میشه و در حال خراب شدن است مینای دندان ترمیم میکنه و هم از خراب شدنش اگر پیش از او استفاده شود جلوگیری میکنه. وقتی که این ژل استفاده میشه یک لایحه که بسیار نازک اما مقاوم قوی را روی دندانا تشکیل میده و همچنان داخل ساختار دندانا امی ژل نفوذ میکنه. سوراخ‌ها و درزایی که ناشی از خراب شدن مینای دندان به وجود آمده، این سوراخ‌ها را و این درزها را پر میکنه تا کلسیم و فسفات موجود که در بزاق دندان وجود داره به او دندان بچسبه و دندان دوباره به شکل قوی پس به حالت عادی در بیاید. لازم است در مورد مینای دندانم بر شما یک مقداری معلومات بدم. هرچند من فکر نمی‌کنم کسی باشه که در مورد مینای دندان چیزی نفهمه، اما مینای دندان یک لایه بسیار مهم و بسیار محکم است که از دندانای ما و شما محافظت میکنه. اگر مینای دندان خراب شود دوباره ساخته نمیشه. پوسیدگی دندان که ناشی از خراب شدن مینای دندان به وجود میاد میتونه در واقع خطر بعض مریضی های دیگر هم به ما به وجود بیاره. علاوه بر از اینکه باعث پوسیدگی میشه، علاوه بر اینکه باعث عفونت دندان میشه، بعضی مریضی های دیگر هم که در این برنامه ما در موردش زیاد صحبت کرده میتونه به وجود بیاره. تا حال حاضر تا زمانی که اینمی تحقیق به وجود آمده و این ژل تولید شده، هیچ راهکار، هیچ روش برای ترمیم مینای دندان وجود نداشت. وقتی که مینای دندان خراب میشد به این معنی که دندان خراب شده بود و با روش‌های مختلف از دندان دوباره کار گرفته میشد یا دندان در حالت قرار میگرفت که قابل استفاده باشه. معمولا در افغانستان ما و شما شاهد هستیم که دندان برمکاری میشد، پرکاری میشد و با مواد پرکاری شده دندان به فعالیت خود ادامه میداد. اما با وجود آمدن ای ژل امیدواری خیلی بالا رفته که اول خو استفاده دوامدار از این میتونه که از تخریب دندان جلوگیری بکنه. دومی که اگر دندان خراب میشه مینای دندان، با استفاده ژل مینای دندان پس دوباره خودش رو ترمیم میکنه. دکتر ابشار حسن یکی از کسایی که در تولید از ژل خیلی نقش کلیدی داره میگه که به نوع
از دیدگاه خودش در مورد مینای دندان صحبت میکنه. میگه که مینای دندان یک لایه بسیار خاص و بسیار قوی است که در تمام عمر از دندان در برابر عوامل مختلف از جمله ضربه زدن و مواد کیمیایی، حتی گاهی گرمی و سردی محافظت میکنه. او میگه که این ماده را که ساختن، این ژل را که ساختن، در واقع وقتی روی دندان که آسیب خورده قرار میگیره یا زده میشه، کمک میکنه که تا سطح دندان دوباره منظم محکم شود و اینمی مواد شبیه مینای دندان دوباره دندان سالم بسازد. یعنی به شکل مینای دندان در بیای مواد که روی دندان استفاده میشه. دکتر حسن همچنان اضافه میکنه، میگه که این ژل به گونه ساخته شده که هم بر دکترها و هم بر بیمارا بسیار راحت و مفید است. در مورد استفادهش هم میگه که استفادهش هم بی خطر است، ضرر نمیرسانه و حتی خیلی ساده به شکل کریم دندان میشه که استفاده شود و افراد در هر سن میتونن این استفاده بکنه. دکتر حسن همچنان اضافه میکنه که از طریق شرکت خود اونا به نام منتیج بایو کار تولید و فروش اینمی ژل یا این محصول آغاز کردن و خیلی امیدواری ابراز کرده که تا سال آینده بتونن این ژل به بازار عرضه بکنن. اگر به این شکل ادامه پیدا بکنه و این ژل با موفقیت بیشتر در آزمایشگاه ها آزمایش شود، فکر کنین که یک تحقیق، یک پیشرفت خیلی جدی در حوزه طب دندان به وجود آمده و من امیدوار هستم که هر چه زودتر همچو پیشرفت هایی که در دنیا به وجود میاد محصولاتش در افغانستان به دسترس دوستا و هموطنان عزیز ما هم قرار بگیره تا که بتونن از زندگی سالمتر و خوبتر بیشتر لذت ببرن. دوستای نازنین، این برنامه را با تمام دوستا و با تمام کسایی که فکر میکنین با مشکل دندان در واقع سردچار هستن یا هم مشکل دندان برشان یک جنجال بسیار کلان است و چیزی است که همیشه اذیتشان میکنه شریک بسازین تا که از پیشرفتایی که در دنیای طبابت به وجود میاد با خبر شوند، مخصوصا در حوزه طب دندان. تشکر و سپاسگزاری میکنم از اینکه تا این با ما بودید. حمایت شما باعث میشه که ما همچون تحقیقایی را که در دنیا اتفاق میفته و سلامت شما بیشتر میانجامه با شما شریک بسازیم. اوقات خوش، ایام بکا.